بسم الله الرحمن الرحیم. جلسه دیگری از مضمون فیزیولوژی نباتی مربوط به سمستر ششم که 3 کردیت هست در خدمت شما هستیم. این مضمون به صورت ویدیو سلاید خدمت شما تقدیم میشه. در هفته ششم قرار داریم مضمون فیزیولوژی نباتی. در این هفته ما و در این جلسه اول مروری داریم بر خلاصه از دروس گذشته که در رابطه با فتوسنتز صحبت کردیم. فتوسنتز در گیاهان C3، گیاهان C4 و گیاهان کم رو با هم مروری خواهیم داشت و مقایسه خواهیم کرد. بعد از اون به عوامل ضروریه که برای فتوسنتز لازم است میپردازیم و اولین مورد و مهمترین موردی که در عملیه فتوسنتز لازم هست و ضروری هست او رو مفصل توضیح خواهیم داد که عبارت از نور هست. یکی از عوامل ضروری فتوسنتز هست، به او خواهیم پرداخت و در انتها به طور خلاصه جمع‌بندی از درس را خدمت شما عزیزان ارائه خواهیم کرد. خب در مورد گیاهان با مسیر فتوسنتزی C3 ما قبلا گفتیم که انرژی نورانی مورد استفاده سلول‌های گیاهی در مرحله نوری فتوسنتز در تایلوکوئیدها، قشره‌های کلروپلاست تولید میشه که عبارتن از ATP و NADPH. ولی مرحله تاریکی فتوسنتز که در آن سایکل کالوین قرار داره و نیازی به نور آفتاب نداره، انرژی خود از کجا تامین میکنه؟ از انرژی مرحله نوری فتوسنتز. همه فعالات فتوسنتزی در گیاهان C3 در داخل کلوروپلاست های سلول های میزوفیل به اتفاق میفته. در مرحله تاریکی که در آن سایکل کالوین انجام میشه، ابتدا قند 5 کربونه در مجاورت با آنزایم روبیسکو یا آریوپی کربوکسیلاز کربن دی اکساید رو میگیره، فیکس میکنه و میشه 6 کربن. 6 کربن حالت ناپایدار هست، سری میشکنه و 2 تا اسید 3 کربن فسفوگلیسریک اسید تبدیل میشه و چون اولین ماده بعد از جذب کربن دی اکساید در سایکل کالوین یک اسید 3 کربن تولید میشه، بنابراین اینها رو میگن گیاهان با مسیر فتوسنتزی C3. بعد از آن 3 فسفوگلیسریک اسید ATP NADPH مصرف میشه 3 فسفو 1 و 3 بی فسفوگلیسریک اسید. بعد از اون میشه 3 فسفوگلیسرید آلدهید. بعد از اون یک بنیان قند تشکیل میشه و 2 مرتبه RUBP یا ریبولوز دیفسفات 5 کربونه تشکیل میشه. ATP مصرف میشه و این سایکل همواره ادامه پیدا میکنه. بنابراین این سایکل کالوین باید 6 مرتبه حرکت کنه، یعنی 6 تا کربن دی اکساید گرفته بشه تا یک قند گلوکوز تولید بشه. اما روال فتوسنتز در گیاهان C4 یک کمک فرق میکنه، با این تفاوت که در گیاهان C4
فتوسنتز در دو گروه از سلول ها انجام میشه. مرحله اول کربن دی اکساید توسط ماده به عنوان پی کربوکسیلاز و همراه با پی ترکیب میشه یا فسفورینول پیروات ترکیب میشه و اولین ماده 4 کربونه اکسال استات یا اسید اکسالو اسیتیک تولید میشه در مزوفیل های سلول های در مزوفیل برگ. چون اولین ترکیب تولید شده بعد از جذب کربن دی اکساید یک اسید 4 کربونه میشه هست، بنابراین میگن گیاهان با مسیر فتوسنتزی گیاهان C4. بعد از اکسال استات از سلول های مزوفیل تبدیل میشه به مالات، وارد باندل شیت ها یا غلاف آوندی میشه، در اونجا کربن دی اکساید را آزاد میکنه، دو مرتبه مالات به پیروات تبدیل میشه، پیروات میاد دو مرتبه از باندل شیت در برمیگرده به غلاف آوندی و تولید ATP مصرف میشه و تولید فسفورینول پیروات به این سایکل همواره ادامه پیدا میکنه. بنابراین تفاوتی که در مورد گیاهان C4 وجود داشت این بود که پروسه فتوسنتز در دو گروه از سلول ها انجام میشه، یک سلول های مزوفیل، دیگری سلول های غلاف آوندی و آنزایم های از این هم فرق میکرد. دو تا آنزایم بود، یکی آنزایم پی کربوکسیلاز و دیگر روبیسکو یا آریوپی کربوکسیلاز که آریوپی کربوکسیلاز در غلاف آوندی سایکل کالوین در اونجا انجام میشه و گلوکوز تولید میشه و پی کربوکسیلاز هم در سلول های مزوفیل قرار داشت. اما گیاهان کم گیاهانی بودند که اینها در شب فتوسنتز میکردن و در روز روزنک های از اینها یا استومات های از اینها بسته بود. شباهتی که داشتن اینها به گیاهان C4 داشتن که ابتدا کربن دی اکساید را در شب تبدیل میکردن به اسیدهای 4 کربونه و در روز دو مرتبه ای اسید 4 کربن دی اکساید را در اختیار سایکل کالوین قرار میداد و تولید گلوکوز. همه این فعل و انفعالات در گیاهان کم در داخل مزوفیل های سلول های برگ قرار داشت، در حالی که گیاهان C4 در دو سری از سلول ها فعل و انفعالات فتوسنتزی را انجام میدادند، یکی در سلول های مزوفیل و دیگری در سلول های غلاف آوندی. گیاهان C4 حدود 5% از گیاهان قرار تشکیل میدادن که عمده ترین از اونها مثل جواری، مثل نیشکر، سرگم میتونیم نام ببریم. اکثر نباتات مزروعی ما گیاهان C3 هستند. میزان تولید گیاهان C4 ما بسیار بالا هست و گیاهان کم ما هم گیاهانی بودند که در مناطق بیابانی خشک و قرار داشتند، مثل انواع کاکتوس ها، مثل آناناس که اینها در روز به دلیل گرما و خشکی روزنک های خود را بسته قرار می دادن و در شب به فتوسنتز می پرداختن. خب حالا که ما مسیرهای فتوسنتزی مختلف را بحث کردیم و دانستیم، بیایم ببینیم چه عوامل ضروری است برای فتوسنتز. عوامل ضروری برای فتوسنتز عمده ترین از اینها اول نور هست، کربن دی اکساید هست، درجه حرارت هست، آب هست و مواد معدنی جز عمده ترین و ضروری ترین مواد یا عوامل فتوسنتزی به حساب می آیند. اما اولین عامل ضروری برای فتوسنتز نور هست که در این گروه می‌پردازیم.
اساساً انجام فعل و انفعالات فتوسنتزی ما گفتیم در حضور نور انجام میشه که انرژی نورانی تبدیل میشه به انرژی کیمیایی مورد استفاده سلول‌های گیاهی. پس بنابراین فتوسنتز بدون نور امکان پذیر نیست. نور یکی از عوامل ضروری برای فتوسنتز است. اما تنفس ما در تاریکی انجام میشه. ما برای تنفس نور نیاز نداریم. پس بنابراین فتوسنتز بدون نور امکان پذیر نیست و تنفس در حالی که در تاریکی انجام میشه. هرچه که شدت نور بیشتر بشه، افزایش پیدا کنه، میزان فتوسنتز هم زیاد میشه تا زمانی که به نقطه جبرانی یا تعادل نوری برسه. پس به تدریج که شدت نور زیاد میشه، میزان فتوسنتز هم زیاد میشه تا نقطه جبرانی یا تعادل نوری. نقطه جبرانی یا تعادل نوری چی است؟ او شدت نوری هست که در او میزان کربن دی اکسایدی که جذب میکنه نبات برای اینکه فتوسنتز انجام بده با میزان کربن دی اکسایدی که نبات دفع میکنه در اثر تنفس، این دوتا با هم برابر باشه. ما گفتیم با شروع نور فتوسنتز، ولی تنفس در تاریکی. پس به محضی که ابتدای صبح روشنایی شروع میشه، روشنایی نور آفتاب، هوا روشن میشه، آهسته آهسته فتوسنتز هم شروع میشه. یعنی میزان کربن دی اکساید جذب میشه و فتوسنتز انجام میشه. در مرحله میرسه در تاریکی خودش شب نبات فقط تنفس انجام میده. به تدریج مقدار کربن دی اکسایدی که نبات میگیره که فتوسنتز کنه با میزان کربن دی اکسایدی که در عملیه تنفس آزاد میشه، این دوتا با هم برابر میشن. وقتی که این میزان برابر شد، این تحت عنوان CER میگن، یعنی C کاربن E exchange rate، یعنی میزان تبادل کربن دی اکساید. میزان تبادل کربن دی اکساید وقتی که صفر شد، یعنی که ما در نقطه جبرانی یا تعادل داریم، نه تنفسی هست نه فتوسنتزی هست. این دوتا برایند این دوتا با هم صفر میشه. به طور مثال اگر 5 گرم کربن دی اکساید میگیره برای تنفس، 5 گرم هم کربن دی اکساید آزاد میکنه جهت معذرت. اگر 5 گرم یا نبات کربن دی اکساید میگیره برای فتوسنتز، برابر است با 5 گرم کربن دی اکسایدی که آزاد میکنه در اثر تنفس. بنابراین برایند این دوتا صفر است. یعنی در این نقطه عملا گیاه نه وزنی اضافه میکنه نه وزنی کم میکنه. در عملیه فتوسنتز گیاه وزن اضافه میکنه، ماده خشک میسازه، مواد عضوی میسازه، گلوکوز میسازه، وزن اضافه میشه در فتوسنتز. در تنفس همین گلوکوز شکسته میشه، به مصرف فعل و انفعالات نگهداری یا رسیده میشه. پس در نقطه جبرانی یا تعادل نوری عملا نبات نه وزنی اضافه میکنه نه وزن کم میکنه. بنابراین کاربن اکسچنج ریت ما یا CER ما در نقطه جبرانی یا تعادل نوری صفر. اما در مقابل نقطه دیگری داریم، نقطه اشباع نوری، یعنی شدت نوری که از او بیشتر، فراتر از او، از این نقطه باعث افزایش قابل ملاحظه‌ای در سرعت تبادل کربن دی اکساید نمی‌گردد. یعنی که اگر شدت نور بیشتر بشه دیگه فتوسنتز افزایش پیدا نمی‌کنه، سرعت تبادل دیگه زیاد نمیشه. به طور مثال اگر ظهر به حد اکثر میزان شدت نور ما میرسیم، ساعت 10 هم تقریبا از برخی بیان فرضاً از ساعت 10 تا ساعت 2 هر چه شدت نور بیشتر بشه،
مقدار فتوسنتزی که انجام میده به طور مثال همون 5 چی هست؟ به طور مثال 5 گرم کربن دی اکساید که مثلا قبل زدیم، همون 5 گرم که تولید میکنه همون 5 گرم فرق نمیکنه، هر چی شدت نور بیشتر بشه. پس میگیم گیاه در این نقطه رسیده به نقطه اشباع نوری، در این نقطه که از این شدت بالاتر دیگه افزایش قابل ملاحظه در سرعت تبادل یا کاربن اکسچنج ریت دیده نمیشه. حالا که به این تعریف ما آگاهی پیدا کردیم، می‌بینیم که گونه‌های مختلف، انواع مختلف نباتات نسبت به شدت نور عکس‌العمل یا واکنش متفاوتی دارند. برخی از اونها سایه پسند هستند، نور اندکی فتوسنتز میکنن، برخی آفتاب دوست هستند. بنابراین گونه‌های متفاوت نسبت به شدت‌های مختلف نور عکس‌العمل‌های متفاوتی دارند. بسیاری از گونه‌ها قادرن حتی در سطح نور معادل نور کامل خورشید بر شدت فتوسنتز خود افزایش بدن و هر چه شدت نور زیادتر بشه میزان فتوسنتز از اونها هم افزایش بدن. اغلب گونه‌های سیسی ما قبل از رسیدن به نور کامل خورشید به اشباع نوری میرسن. بنابراین این ما اینطوری میتونیم بگیم که فرضاً نباتات ما برخی از اینها نیاز کامل به نور کامل خورشید ندارن. به طور مثال لوبیای ما یک نبات هست که نور خیلی زیاد نمیخواد، در کنار جواری، در سایه جواری اگر همون مقدار نوری هم به او برسه، جواری یک گیاه از این جثه هست، میتونه به زندگی خود ادامه بده. شبدر میتونه در کنار که کوتاه هست، میتونه در کنار جو و یا در کنار گندم به راحتی رشد کنه و از نور کم استفاده کنه. پس اینا گیاهان سیسی هستند که نیازی به قبل از اینکه به نور کامل خورشید برسن به اشعاع نوری میرسن. اما گونه‌های سی4 ما اشعاع نوری ندارن. هرچه شدت نور بیشتر بشه اینها میزان اکسچنج کاربن اکسچنج ریت از اینها افزایش پیدا میکنه، میزان فتوسنتز از اینها افزایش پیدا میکنه، ثابت نمیمانه. بنابراین هست که مثل جواری، سرگم و به حساب نیشکر و اینها در تابستان ها که شدت نور بسیار زیاد هست، اینها میزان فتوسنتز از اینها هم زیاد است، میزان ماده عضوی و ماده خشکی که تولید میکنن زیاد هست. خب در این شکل ببینیم که منحنی واکنش نوری برگ شبدر که یک گیاه سیسی هست اندازه گیری شده و میزان تبادل کاربن اکسچنج ریت از این سرعت تبادل بیان شده. نقطه توازن نوری عبارت از همون شدت نوری هست که در آن مقدار کاربن اکسچنج ریت به حساب صفر است، یعنی کاربن دی اکساید جذب شده برای فتوسنتز مساوی با کاربن دی اکساید دفع شده از طریق تنفس است. و نقطه اشباع نوری هم گفتیم که چون که تعریف کردیم نقطه‌ای که از اون شدت نور بالاتر یا بیشتر موجب افزایش قابل ملاحظه‌ای در سرعت تبادل کاربن دی اکساید نشه. در منحنی میزان تابش بر روی محور افقی هست و محور عمودی سرعت تبادل کاربن دی اکساید نشون میده. ابتداءً محور افقی ما می‌بینیم از 0 تا 100 است. 0 یعنی زمانی که تاریکی هست، ما نوری نداریم. آهسته آهسته که نور اضافه میشه منحنی هم افزایش پیدا می‌کنه، یعنی سرعت تبادل، یعنی گیاه میره به سمت تولید کنندگی، به سمت خودکفایی، به سمت فتوسنتز. خب در نبات شبدر ما وقتی که نور به حدود بین حدود 47-48 فیصد نور کامل خورشید میرسه، تقریبا نبات دیگه 30 میلی گرم بر دیسیمتر مربع در ساعت سرعت تبادل از این هست به فتوسنتز میکنه. خب از
از 47-48% نور کامل ما نور کامل اضافه میکنیم، میرسونیم به 60 تقریبا ثابت هست، میرسونیم به 100 منحنی چی هست؟ ثابت هست. یعنی از اون به بعد دیگه افزایش قابل ملاحظه‌ای در سرعت تبادل کربن دی اکساید دیده نمیشه، ثابت میمونه. این نقطه اشباع نوری است. اما نقطه جبرانی نقطه‌ای بود که در او کربن اکسچنج ریت صفر میشد. ابتدا ببینیم محور عمودی ما از صفر شروع شده، بعضی محور عمودی ما از -5 شروع شده. -5 یعنی چی؟ یعنی شب هست و نبات سرعت تبادل از این منفی هست. یعنی چی؟ یعنی این که نبات تنفس میکنه، فتوسنتز دیگه نمیکنه، یعنی مواد در میسوزانه. -5 میلی گرم بر دیسی متر مربع در هر ساعت کربن دی اکساید آزاد میکنه. اندک نوری ایجاد میشه، بعد از اون میبینیم سرعت تبادل میشه صفر، یعنی میزان کربن دی اکسایدی که در عملیه فتوسنتز میگیره با میزان کربن دی اکسایدی که در عملیه تنفس میده با هم صفر. یعنی عملا نبات دیگه وزنی کم نمیکنه. فرضاً سپید دم ابتدا که روز روشن میشه، نباتاتی که با نور کم به حساب فتوسنتز میکنن، در اون لحظه آهسته آهسته اینها میرن به سمت فتوسنتز کردن و نقطه‌ای میرسه که فرضاً هنوز آفتاب بیرون نشده، نور روشن شده، دیگه این نقطه جبرانی، نقطه صفر میشه. بعدش به محض که آفتاب میزنه و نبات میگیره، نور شفق ملایم و شدت کم نور آفتاب دریافت میکنه، دیگه تنفس از اون کمتر هست نسبت به فتوسنتز، بنابراین سرعت تبادل مثبت میشه. افزایش پیدا میکنه در مورد شبنم تا 47% نور آفتاب. زمانی 47% شدت نور آفتاب به تابش نور خورشید ما داریم، دیگه نبات 30 میلی گرم بر دیسی متر مربع در ساعت تقریبا فتوسنتز میکنه. سرعت تبادل کربن دی اکساید از این هست و از او به بعد هر چه تابش زیادتر بشه یا به اشباع نوری رسیده و دیگه افزایش وزن نخواهد. اما منحنی بعدی در مورد نباتات تقسیم بندی کرده به 4 گروه A و B و C و D. A منحنی سمت چپ. A نباتات هستند که اینها جزء گیاهان C4 هستند و تابش های بالای نور نیاز دارند. B ما نباتات هستند که اینها گونه های پربازده آفتاب دوست هستند و گونه های سیسه هستند، مثل سایبین، پنبه و رشقه یا یونجه. سی ما گونه های کم بازده هستند، مثل شبدر سرخ و امثاله، توتون، علف باقی و دی هم نباتات سایه پسند. ببینید با اندک نور خورشید که شروع میشه، نباتات سایه پسند ما به اشباع نوری رسیدن، یعنی به حدود زمانی که تابش ما از 0 به 20 میرسه یا شاید بین 10 تا 20، نباتات سایه پسند ما 10% یا 20% نور کامل آفتاب، حدود 10 میلی گرم بر دیسی متر مربع سرعت تبادل از اینها هست، فتوسنتز از اینها هست. پس 10 میلی گرم در ساعت اینها فتوسنتز میکنن. گیاه سایه پسند ما میزان فتوسنتز از این دیگه ثابت میشه. بنابراین اگر شما یک گلدان سایه پسند را ببرید به داخل آفتاب، به دور 100% آفتاب، او از بین خواهد رفت، دیگه فتوسنتز از او افزایش پیدا نخواهد کرد. در حالی که برعکس ما بیاییم منحنی A را ببینیم، گیاه جواری را اگر ما در سایه نگه داریم شاید اصلا از بین بره، او نرسه به اون میزان فتوسنتز به حد اشباع خود. وقتی که جواری حتما باید در بیرون باشه، هرچی نور زیاد باشه، هرچی تابستان گرمتر باشه،
منحنی افزایش پیدا میکنه، یعنی حتی به 100% نور آفتاب هم قرار بگیره، منحنی A ما میبینیم چی هست؟ هنوز هم میزان فتوسنتز از او افزایش پیدا کرده، یعنی سرعت تبادل از او از 60 میلی گرم بر دسیمتر مربع در ساعت هم هنوز افزایش پیدا. اما در منحنی سمت راست بیاییم. منحنی سمت راست، اون قسمت سیاه شده که 4 تا منحنی فوق، یعنی سایه دوست و گیاهان سیسی کم بازده و پربازده و گیاهان C4 ما در منحنی سمت چپ داشتیم. قسمتی که سیاه شده و این 4 تا منحنی در ابتدا آغاز نسبت به هم قرار دارن، این باز کرده. گیاه سایه پسند ما با اندک نور آفتاب سریعا میرسه به چی؟ میرسه به نقطه اشباع نوری، بنابراین به نقطه جبرانی میرسه. ما به نقطه چی میرسه؟ به نقطه جبرانی میرسه، سریع به نقطه جبرانی میرسه و بعد از اون هم با اندک نور صفر میشه و بعد از اون هم ادامه پیدا میکنه میزان فتوسنتز از او و بعد از اون ثابت میشه. پس بنابراین ما میبینیم که گیاه دی ما سایه دوستای ما اندک تابش نور خورشید که داریم نزدیک میشه به نقطه صفر و بعد از اون هم به حدود 10 تقریبا میزان کربن اکسچنج ریت از ثابت میشه، یا 10 میلی گرم در دسیمتر مربع در ساعت میزان فتوسنتز از این ثابت میشه و از اون بیشتر دیگه به اشباع نوری رسیده. در حالی که نباتات ما مثل گیاهان C4 میبینیم دیرتر به نقطه جبرانی میرسن، نور بیشتری باید باشه تا اونها میزان کربن دی اکساید به حساب کربن اکسچنج ریت یا میزان کربن دی اکساید گرفته شده در اثر فتوسنتز با میزان کربن دی اکساید آزاد شده در اثر تنفس با هم برابر بشه. مدت زمان دیرتر نور بیشتری باید باشه تا به نقطه جبران نوری میرسه، ولی نقطه اشباع نوری دیگه نداره، اونها همچنان افزایش پیدا میکنه. این مطالبی بود که در رابطه با نور و به حساب عکس العمل نباتات مختلف نسبت به نور گفته شد و گیاهان به حساب سیسی ما بین نباتات سایه دوست و نباتات C4 قرار دارن و نباتات سیسی ما تقریبا نقطه اشباع نوری اینها دارن، در حالی که گیاهان C4 نقطه اشباع نوری. خب این جلسه ما به همینجا به پایان رسید. اگر سوالی باشه ما در خدمت هستیم. در این جلسه ما مطالبی که بیان کردیم عوامل ضروری مربوط به فتوسنتز بود که اولین عامل ضروری نور بود، در اون مورد صحبت کردیم، به پرداختیم به اهمیت نور در نباتات مختلف که عکس العمل‌های متفاوتی دارن، برخی با اندک میزان نور به نقطه جبرانی و اشباع نوری میرسن و برخی هم نقطه اشباع نوری ندارن مثل گیاهان C4. خیلی تشکر از توجه شما. شما خوش، خدا نگهدار همه شما.